باز هم نوروز بهانه‌ای برای نو شدن ارتباطات اجتماعی و جان دادنی تازه به تعاملات اجتماعی است و بیان چندین و چندین باره دوست دارم های صمیمانه است. بیاییم شادمانه با ابراز احساساتی صمیمانه و بیان کلماتی صادقانه سال نو رو جشن بگیریم. کینه را به دور اندازیم، از نفرت دوری کنیم، از حسادت و بخل و هر آنچه که ما را برای رسیدن به یک زندگی شاد دور نگه می‌دارد پرهیز کنیم و خود را برای منحنی دوم زندگیمان آماده کنیم. برای سال 1404 نقشه راه داشته باشیم، نقشه‌ای که بتوانیم موفقیت هامون رو دوچندان کنیم، شادی هامون رو 200 چندان کنیم و به اطرافیانمان عشق بورزیم. سال 1404 را با امیدی سرشار از شوق، سرشار از عشق آغاز کنیم. نوروزتان پیروز.